درخت‌ها رو تشویق میکنه. نام حبیب ابن مظاهر در خشم. سلام، صابر خوابیده؟ نه بیداره. کارش داری؟ میخواستیم حالش بپرسیم، بعدش کتابش میخواستیم. امروز آقا مربی میاد. خودتون بیاین بالا بهش بگیم. سلام آقا صابر. سلام آقا صابر. سلامتی. سلامت باشی. الله شما خوبه. امروز آقا مربی میاد. قرار خودش واسه بچه ها قصه بکنه. بچه ها ازم آوردن تا مسجد گرم کنن. میدونم. اگه نمیتونی بیایی کتاب قصه تو بده تا برات قصه جدید بگیرن. من نتونستم کتاب آنو بخونم. موقع خوندن سرم گیج میره. نام کتاب چیه؟ اونجاست اون بالا روی تا. میخوایی تا آقا مربی بیاد کتاب قصه رو برات بخونم. بعد که آقا مربی آمد کتاب قصه بو بدیم و یه قصه جدید برات بگیریم. خلاصه قصه چی؟ وقتی که کتاب جدید رو گرفتی هر دو رو با هم بنویس. بخواه. مصطفی با اینکه در شهر زندگی میکرد ولی بیشترین وقتش در روستاها میگذشت. او مردم روستا را خیلی دوست داشت، بخصوص بچه ها را. شاید به خاطر اینکه خودش اهل روستا بوده. او همیشه میگفت مردم روستا خیلی صمیمی‌تر از شهری ها هستند. مردم را تشویق به ماندن در روستا میکرد و هر کاری که از دستش برمی آمد برای آنها انجام میداد و به همین خاطر شغلی را انتخاب کرده بود تا بتواند ارتباط زیادی با آنها داشته باشد. او به روستاهای مختلفی میرفت، به روستاهای دوردست، به روستاهایی که شاید در طول سال کسی از آن مردم سراغی نمی گرفت. نام مصطفی برای مردم روستا نامی آشنا بود، حتی برای کوهها و جنگلها. او سفرهای زیادی به روستا داشته و دارد، سفرهایی که پر از خاطرات زیبا و خواندنی است. یک روز مصطفی مثل همیشه عازم چند روستا بود تا دیدار دوباری با بچه ها داشته باشد.
کجا میری؟ این کمی جلوتر پیاده میشم. این از کیه که آبادی نیست؟ آب منطقه رامیان قطع شده. دارم میرم درستش کنم. پول کشی از آب چشمه است. بالای اون تپه ها. چرا پیاده میرفتی؟ شهرداری اینجا 2 تا ماشین بیشتر نداره. کنام برای مأموریت به روستاهای اطراف رفتن. چون آب منطقه قطع بود دیگه فرصت نبود بخوام معطل بشم. شما رو این طرفا ندیدم. من هر چند وقت یه بار مسیرم از این طرفه. برای بچه‌ها کتاب میبرم. احسن خدا به خودت کارت برکت بده. مثل که مسافر بعدیت هم جور شد. قربونت پیاده میشم. خیلی ممنون. سلامت. سلام چطوری پیرمرد؟ من خود آقا شهردار. برو سلامت. شما این آقا رو میشناختید؟ شما نمیشناسیش؟ نه تو را سوارش کردم. شهردار منطقه رامیانه. خدا عمرش بده، خدا حفظش کنه. مصطفی جاده ها را یکی پس از دیگری پشت سر می‌گذاشت تا به اولین روستا که پاقلعه نام داشت برسد. بچه ها برای دیدن مصطفی لحظه شماری می‌کردند تا اینکه او به اولین روستا نزدیک شد. بچه ها به محض دیدن ماشین مصطفی خوشحال سراسیمه به سوی او دویدند. حال شما خوبه؟ آفرین بچه‌ها، باریکلا بچه‌ها. خب بچه‌ها، مشقتون رو نوشتین انشالله؟ بله. خب درساتون هم خوندین دیگه؟ بله. آفرین باریکلا بچه‌ها. باریکلا. خب کتاباتوناتون رو آوردین دیگه؟ بله. آفرین باریکلا بچه‌ها. آفرین بچه بودو بچه بودو بشین بودو بچه ها بچه ها حالتون خوبه؟ آفرین بچه باریکلا باریکلا. همه کتاب قصه ها خلاصه قصه هاشون آوردن؟ کیا حاضرن بیان بخونن؟ شلوغش نکنید بشینید. همگی که با هم نمیشه. میخواستم ببینم همه نوشتن یا نه. اونایی که نوبتشونو باید بخونن، بقیه هم میگم با خودم میبرم. روح الله عجم اکرمی، شیرالله خراسانی، معصومه نیکویی، فاطمه عجم اکرمی، امید توکلی، منیژه مسعودی. اسامی که خوندم به ترتیب بیا خلاصه قصه هاشونو بخونن. بخون. بسم الله الرحمن الرحیم. ما نتیجه میگیریم که امام حسین چگونه شهید شد و با امام حسین آشنا میشیم و نتیجه میگیریم که در زمان حضرت حسین چه کسی حکومت کرده است و میدانیم که پدر و مادر امام حسین چه کسی است و با آنها آشنا میشیم. آنچه از کتاب داستان پرنده کوچک من برداشت کردم این است که با زندگی یک شاعر بزرگ جهان آشنا شدم. دوم این که از روایتی که از این دانشمند و شاعر بزرگ نقل شده انسان باید در زندگی کوشش کند و تلاش کند و من از این داستان نتیجه میگیرم که انسان نباید همه عمرش را شعر یا کشتیرانی کند و یک انسان باید کار کند و به دیگران هم کمک کند و بادی که می آید گنجشکان یاد می گیرند که چونه پرواز کنند.
آنچه از مطالعه کتاب سرگذشت یک درخت برداشت کردم این است که با چگونگی رشد یک درخت آشنا شدم و فهمیدم که خداوند این همه درخت را چگونه آفریده است و همچنین فهمیدم که یک درخت فایده‌هایی برای خود انسان و سایر موجودات دارد. ما از این داستان نتیجه میگیریم که در برابر هر کاری باید نیروی خود را به کار اندازیم تا بتوانیم در کارهای ما پیروز شویم. ما با جادو و سحر نمیتوانیم به پیروزی برسیم، بلکه با صبر و پایداری که امامان نیز داشتند میتوانیم مانند آنها پیروز شویم. ما از این داستان نتیجه میگیریم که انسان هر کاری را که انجام دهد نتیجه همان کار را خواهند دید و یا اینکه انسان همانطوری که چشم یک نعمت بزرگی برای ماست باید چشم به خوبی مواظبت کنیم و در هنگام موارد بیماری چشم را به دکتر مراجعه کنیم و چشم خود کاملا مواظبت کنیم و سر خود چشم را مداوا نکنیم و آنچه را در این دنیا کشت نماییم در آن دنیا نتیجهش را خواهند دید. ما نتیجه میگیریم در گوشی از یک باغ لانه قناری کوچه زیبایی زندگی میکرد. قناری خیلی مهربان و دلسوز بود، چون از بچه های پرنده های دنیا خیلی چیزهای بد و دلزش دیده بود. دوست داشت بیشتر تنها باشه و فکر کنه. نتیجه میگیریم که پروانه ها را اذیت نکنیم. اگر روی گلی نشسته باشند آنها را فراری ندهیم، چون پروانه ها یک حیوان زبان بسته هستند. ما باید آنها را دوست داشته باشیم، چون اگر ما با حیوانات مهربان باشیم خدا ما را دوست دارد. ما باید با تمام حیوانات مهربان باشیم. پروانه ها بالهای قشنگی دارند. ما نتیجه میگیریم که اگر لانه پرنده ها را خراب بکنیم گناه بچه ها من باید برم به چند روزهای دیگه سر بزنم. دیدار ما 15 روزه در ضمن طبق معمول کتابا رو دست به دست بگردونین تا همه از همه کتابا استفاده کنن. باشه؟ آفرین باریکلا بچه ها. احسن بچه ها. خدا حافظ. خدا حافظ. آقای موسوی آقا وقتی بچه ها رو میبینی پاک ما رو فراموش میکنی دیگه. معذرت میخوام عجله داشتم فراموش کردم خدمتتون برسم. خواهش میکنم. سلام حال شما خوبه؟ خیلی ممنون متشکرم. برادران معلمای جدید پولوروم هستن تا اینجا پیاده اومدم بقیه رو هم بلد نیستم. من خودم میخواستم ببرمش حالا که شما اومدید زحمتشو بکشید. خوشحال میشم در خدمت دوستان باشم. شما کاری نداری؟ داشت یادم میرفت شما برید داخل ماشین من الان میام. بفرمایید باش.
یه مقدار لوازم تحریر به بچهای روستای آخر، یه مقدار چای برای معلما. خیلی زحمت دادیم. ثوابشو میبریم. خداحافظ. خدا نگهدار. دو معلم جدید روستای پولارام به همراه مصطفی به راه افتادند. آنها به راه کوهستانی آشنایی نداشتند و از این همه تغییر آب و هوا به شگفت آمده بودند. هوای می‌آلود، آن هم در جاده کوهستانی که دره‌های عمیقی داشت، آنها را نگران کرده بود. اهل کجایی؟ ما هر دومون اهل شیراز نیستیم. پس به هوای سرد عادت نداریم. این منطقه کوهستانی زمستونای سردی داره، در عوض بهار و تابستون خیلی خوبی داره. شما این منطقه رو خوب میشناسید؟ همچین چطور مگه؟ آخه این جاده ها اونم تو این هوای می‌آلود خیلی باید خطرناک باشه. من این جاده ها رو زیاد اومدم. این مه هم پایدار نیست. به هر حال باید عادت کنیم. حالا هم اینجا مهمون هست. بله، حسابی گیر افتادیم. باید جک بزنیم ماشین بیاد بالا. کفش گیر کرده. هیچ کاری نمیشه کرد. بد جوری گیر کرده. چیکار میکنی؟ میرم روستا کمک بیارم. زیاد دور نشدی. ما هم میای. چه لزومی داره؟ شما بشید تو ماشین گرم بشید. من اومدم. تازه من چکمه دارم. آخه میگن اینجا گرگ زیاد داره. میگن شما که ندیدین. من رفتم زود برمیگردم. من که میرم تو ماشین. چرا نمیای تو ماشین؟ همینجا خوبه. بیرون سرده. باید عادت کنیم. چیزی که خودم انتخاب کردیم. اکبر! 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 من اینجا. کجا رفتی؟ زیاد دور نشو، خطرناکه. دارم میان. چند نفرن؟ 5 6 7 8 نه خیلی بیشترن. مدتی بعد مصطفی به همراه عده‌ای از اهالی رسیدند. دو معلم از دیدن مصطفی و اهالی خوشحال بودند. طولی نکشید که اهالی ماشین را از گل درآوردند و مصطفی توانست به راه خود ادامه بدهد. اهالی اصرار داشتند با پای پیاده مدتی را به دنبال ماشین تا سربالایی منطقه چشم گل بیایند تا مبادا ماشین دوباره در گل فرو رود. مدتی بعد نیز میها به سمت بلندی های
کوهستان رفتند و همه جا قابل رؤیت شد تا جایی که ماشین به راحتی توانست به روستای پل آرام برسد. خونه مدیر بغل مدرسه است. از این پشت برید مدرسه معلومه. از اینجا؟ بله مدرسه تعطیل شده. سلام آنادالی حالت خوبه؟ خوبی که؟ نه آقا مصطفی اومده خوب بریم مدرسه. سلام بچه حال شما خوبه؟ بله انشالله که آفرین بچه ها باریکلا. بچه ها همه اومدن؟ بله. پس قایب نداریم؟ نه مرتب تبریز نگه داریم کارش نکنیم باشه بچه ها؟ آفرین باریکلا بچه باریکلا. خب بچه ها خداحافظ. انشالله 15 روز دیگه. همون نداری خسته نباشی. سلامت باشی. کجا با این عجله؟ برن روستا بیرون. جاده بسته. چرا؟ وسیله نمیره جاده کوریز شده. من باید برم روستا بالا. بچهای روستا بالا منتظر من هستن. خاله خورشیدم مریضه. داراش از شهر گرفتم که قراره براش ببرم. وسیله نمیره میخواد با اسب بری. تو با این از کار نداری؟ از پیزن بار داره. پس با هم بریم روستا. من ماشینی بذارم تا میزوما رو خالی کن. باشه بریم. بریم. باید بیام؟ نه خیلی ممنون. خانم تا اثر کور رد باشی. سر گرگ مخوری. دلشون رو منو بزنی اسب تو. اسب فدا سر. شوخی کردم بابا. خداحافظ. مصطفی به کمک نادلی بارها را بر روی اسب سوار کرد و لحظه‌ای بعد به راه افتاد و خود را به جاده‌ای پر از خطر سپرد. جاده کوهستانی که هرچه جلوتر می‌رفت انبوه توده‌های مه بیشتر می‌شد و راه را برای مصطفی مشکل‌تر می‌کرد. او می‌دانست راه پرمخاطری در پیش دارد، ولی وقتی به بچه‌ها فکر می‌کرد که الان برای آمدنش لحظه شماری می‌کنند و یا مریض‌هایی که به انتظار دارو بودند، پاهایش جان می‌گرفت و اراده‌اش قوی‌تر. مصطفی مصمم به راه ادامه می‌داد.
سنگ‌ها یکی پس از دیگری از کوه سرازیر می‌شد. مصطفی با چابکی هرچه تمام با عمق دره می‌رفت. او تلاش می‌کرد تا خود را به جنگل برساند. او می‌دانست که اگر به جنگل برسد درخت‌ها جلوی سنگ‌ها را خواهند گرفت و مانع از پیشروی سنگ‌ها خواهند شد. اسب مصطفی وقتی تنها افتاد راه برگشتی نداشت، چرا که کوه ریزش کرده بود و مسیر را با کلی مسدود کرده بود و اسب به سمت جاده‌ای که به آخرین آبادی منتهی می‌شد به راه ادامه می‌داد. برف و مه باعث شد که مصطفی مسیر را با کلی گم کند. به هر طرف که میرفت راهی به جایی نداشت. برف بود و سرما و کوهستان. مصطفی میدانست که نباید ناامید شود، چرا که اگر امیدش را از دست میداد سرما و برف او را از پا در می آورد. به همین خاطر او به هر سمتی میرفت تا شاید روزنه امیدی پیدا شود. اطراف نیز از شدت مه کاسته شد و باعث شد تا مصطفی بهتر به مسیر خود ادامه بدهد. یاد دارن بیان بخونن؟ پروانه ها بالهای قشنگی دارند. ما نتیجه میگیریم که اگر لانه پرنده ها را خراب بکنیم خداحافظ بچه‌ها.
این که اسب قصه است. اسب آقا مصطفی؟ آقا مربی کجا چرا نیامده؟ اون الان میان جنگل ها پشت کوه رو درخت رفته. کی؟ آقا مربی. چرا روی درخت رفته؟ گرگا بو حمله کردن اونم رو درخت رفته. تو از کجا میدانی؟ توی کتاب قصه نوشته. بچه ها بریم مردم رو خبر کنیم. بیایید از اینجا رد پاس. بیایید اینجا رد پاس. بیایید از این طرف. نمیگی من برم بالا.
مصطفی زنده مان به خاطر بچه ها، به خاطر روستا. خدا میخواست که مصطفی زنده بماند. Let's go.